و چیز شده اینجا برو کرونا شده. آقای منم الان اینجا ببینید لیست میزنم هر چی کرونا از من بیام. محمد کرونا اهل بیت شبهه انداختن که حرم علی ابن موسی رضا ظریف و اینا مرض کرونا گرفته، ایدز گرفته، هپاتیت مسخره کرد. من اومدم ظریف امام رضا رو لیست بزنم که ان شاءالله این مرض تو بدن من بره و شما با خیال راحت بیاین زیارت کنید. این مرض کرونا رو من خوردم، ان شاءالله شما بلند شید بیاین زیارت کنید. یکم عقیده همون سف کنیم. امام رضا دست دا نکن حیلان چیزم بهشون بده. صحنه گوهرشاد